گستری سوئدو در کنار خودمون داریم. جناب رستمی عزیز، بسیار بسیار به استودیو خوش آمدید. قربان آقای آزادی و سلام خدمت شنوندگان همسفر. خواهش میکنم، بسیار خوشحال هستیم که امروز هم شما رو در کنار خودمون داریم. جناب رستمی عزیز، قبل از اینکه هر صحبتی رو بخوام آغاز بکنیم، چون شنونده عزیزی رو از ایران پشت خط داریم، اگر اجازه بدید بریم و سوال ایشون رو داشته باشیم. شنونده عزیز ما از ایران، درود فراوان بر شما، به روی خط بسیار بسیار خوش آمدید. خیلی ممنون. من سلام میکنم خدمت وکیل عزیزتون و کارکنای رادیو همسفر. خواهش میکنم، این زحمت کشیدن که مشکلات مردم رو تلفنی حل میکنن. قبل از اینکه من سوالم بپرسم، افتخار دارم بگم که منم همکار وکیل شما در ایران هستم، دکتر حقوق هستم، و اینکه ترجیح دادم که ببینم که مشکلم از طریق یک وکیلی که بتونه به من کمک بکنه حل بکنم. فقط فراموش نکنید که ما بر روی خط با در طبق در واقع ما مشاوره حقوقی انجام نمیدیم و فقط سوال جواب ها رو انجام میدیم تا اونجایی که در چارچوب یک برنامه رادیویی بگنجه. خواهش میکنم سوالتون رو بفرمایید. آقای رستمی، صدای شما رو دارم میشنوم. خواهش، من چند دقیقه وقت دارم. راحت باشید، سوالتون رو بفرمایید. خواهش میکنم، میتونم سوالم بپرسم؟ پس اجازه بدید من دقیقا بگم که چه اتفاقی افتاد. من خواهر من هولوش 5 ماه پیش، یه خانم آقایی که تا جایی ما باشون آشنایت فامیلی داشتیم، اومدن و چون کردن که ما میتونیم تو رو ببریم سوئد از طریق کاری و اینکه اگر بخوای این کار رو میتونیم بکنیم. و چون خواهر من قصدش رفتن از ایران بود همیشه، بله، جواب مثبت ایشون داد و ایشون کار این خواهر من رو درست کردن و با اقامت کاری 2 ساله به این صورت شوهر این خانم دچار بیماری سکته شده بودش، سکته حالا قلبی یا هرچی دقیقا نمیدونم. در سوئد یا در ایران؟ بله در سوئد. در سوئد، بله بله. و از طریق یک شرکتی که گویا دولت سوئد ساپورت میکنه و پرستار اسیستم برای این آقا میگیره، خواهر منو به عنوان اسیستم وارد کشور سوئد کردن از طریق یک شرکتی با 2 سال اقامت کاری. بله. و اینکه با این شرط خواهر منو بردن که به خواهر من، یعنی در خونه خودشون جا و مکان بدن و اینکه تا 2 سال ایشونو از لحاظ مکان زندگی و خرج زندگی که همون خورد و خوراک میشه ساپورت بکنه و خواهر منم در منزل کارای ایشون رو انجام بده. کاملا درسته، بله. و اینکه بعد از 1 هفته 10 روز این خانم و آقا ما دیدیم کاملا دچار بیماری روحی روانی هستن. 4 ساعت 5 ساعت خواهر منو بیرون از خونه میفرستادن، تو سرمای شدید میگفتن هر موقع ما به زنگ زدیم بیا خونه، ما الان حوصله نداریم داخل خونه باشی، حموم حق نداری بکنی، غذا نمیدونم کم بخور، تا جایی که ما رو به جایی رسوندن که من پیشنهاد دادم به خواهرم که یه خونه بگیر و جدا شو. با اینکه شما میدونید پول از ایران به اون ور فرستاده بشه خیلی سخته هر ماه، بله. و ما قرار اون با این خانم به این صورت نبود. ما خونه هم گرفتیم، باز این خانم شروع کرد به سازهای مخالف زدن که شما باید در ایران به من پول بدید و تا من بتونم اقامت این خواهرتون رو بذارم ادامه داشته باشه و اگر پول ندید من خواهرتون از این کشور بیرون میکنم، شوهرم از زیر چتر این شرکت میارم بیرون که اقامت خواهرتون کنسل بشه. و جالب اینجایی که این خانوم برای خواهر من روز اولی که رفتن حساب باز کردن، حساب بانکی باز کردن، کارت بانک خواهر من رو این خانوم گرفت، یعنی به خواهرم نداده و گفته که حقوق من به حساب شما میره، در صورتی که من تحقیق کردم در کشور اسکاندی امکان نداره که حقوق کسی به حساب کسی دیگه ای بره. ولی این خانوم کارت بانک خواهر من رو گرفته که گویا همون حقوقیه که دولت برای اسیسته بودن به حساب خواهر من میرسه و از کارت بانک خواهر من استفاده میکنه، هیچ گونه ساپورت مالی نمیکنه. 5 ماه کاری به روزگار خواهر من آورد که من 2 روز پیش با خواهرم صحبت میکردم، گفت من اصلا اقامت کاری اینجا برای من مهم نیست و من به جایی رسیدم که حاضرم تو این کشور خودم آتیش بزنم، تو کشوری که برای تک امنیت روحی روانی قائلن. فقط لطف کنید به خواهرتون بگه حالا جلوی مقامات دولتی از این حرفا نزنه که برایش میرم میبرنش ویدیو میسن. حالا سوال شما دقیقاً چه هستش که آقای ما جوابو از آقای رستمی بگیریم؟ آیا این خانم که با 2 سال اقامت کاری توسط یک شرکتی خواهر من آورده، بله، میتونه خواهر منو اقامتشو کنسل بکنه؟ چند وقته که الان خواهر شما در سوئد هستن؟ جان؟ 5 ماه. 5 ماه هستش. خب آقای رستمی، بله، من سلام عرض میکنم و متاسفم از اون که شنیدم، ولی به هر حال این سوء استفاده ها
از سالهاست از این قانون بسیار سخاوتمندانه اقامت کاری در سوئد شده از طرف بعضیا و کماکان شاهدش هستیم که میشه. ولی به هر حال اداره مهاجرت در این گونه موارد، نه این گونه موارد، در کارهای این قبیل، استخدامهای این قبیل الان سختگیری بیشتری به کار میبره. ولی خب مکانیزم کنترلی که وجود داره، خب اگه افراد با هم دیگه این گونه که شما تعریف میکنید به توافق برسن، قاعدتا 100% جلوی این گونه تقلب ها رو یا سوء استفاده ها رو نمیشه گرفت. ولی اون چیزی که الان از حرفای شما استنباط میشه اینه که یک شرکتی، همونطور که خودتون متوجه شدین، که برای این خانم یا آقا کمک میکنند که حق در واقع استخدام یه فردی رو دارن که در خونه بیاد بهشون کمک بکنه، رو در واقع از طریق این شرکت این خانم رو استخدام کردن. و معمولا این گونه شرکت ها در سوئد افرادی رو یعنی این خانم آقا هر کسی دلش خواست، قاعدتا اون شرکت هم مایله که اون فرد رو استخدام بکنه و اینکه این مشتری رو به اصطلاح نگر داره و بهش سرویس خوبی بده. بنابراین این آقا و یا خانم اگر این در واقع این خواهر شما رو دیگه نخوان اعتراض بکنن، خب درسته که شرکت یه قراردادی رو با خواهر شما داره، قرارداد استخدامی، ولی خب به خاطر کمبود کار شرکت میتونه عذر خواهر شما رو بخواد و در نتیجه خواهر شما کار دیگه نداره، کارش رو از دست میده. اقامت‌های کاری اینطوری، فردی که اقامت کاری داره 2 سال، همینطور که متوجه شدید اقامت کار موقته و یه سری محدودیت‌های دیگه هم حالا وجود داره، علاوه حوصله بحث ما خارجه. منتها اگر این خواهر شما کارش رو از دست بده به هر دلیلی، به هر دلیلی، هیچ فرقی نمیکنه دلیلش، کارش رو از دست بده، 3 ماه فرصت داره که یک کار جدید دیگه ای رو پیدا بکنه. اگر این خواهر شما در عرض 3 ماه کار جدیدی رو پیدا نکرد، ایشون در واقع اقامت کاریش هم یه جورایی از دست میده، گرچه که اون کارت اقامتی که داره احتمالاً بلافاصله باطل نشه، خود به خود این اقامت موقت 2 ساله مدت زمانش که تموم خواهد شد دیگه این اقامت تمدید نمیشه. اگر مدت زمانی که دنبال کار دیگه میگرده، کار دیگه احتمالا پیدا بکنه، طولانی‌تر از 3 ماه باشه، در نهایت حتی اگه کار دیگه هم پیدا بکنه اقامت تمدید نخواهد شد. بنابراین الان موقعیت خیلی بدی رو متوجهم خواهرتون داره، ولی توصیه‌ای که اینه، توصیه میتونه این باشه که یک کار دیگه رو پیدا بکنه و متاسفانه در ریسک بسیار بزرگی قرار داره، ریسک بسیار بزرگیه. یعنی اگر این کار شرکت عذر خواهر شما رو بخواد، در نتیجه خواهرتون بعداً نتونه کار دیگه رو پیدا بکنه، خود اقامتش باطل خواهد شد و اگر باطل نشه بعداً دوباره تمدید نخواهد شد. این در واقع این جواب سوال شما. جناب حسامی، یه سوالی من دارم. خانم شما فرمودین در این 5 ماه هیچ حقوقی هم دریافت نکردن ایشون؟ یعنی حقوقا رفته به کارت ولی گرفته بعدن حقوقش از اینا؟ رفته به کارت حقوق، ولی کارت دست خواهر من نیست. چون خواهر من هیچ چیز از قانون سوئد نمیدونه و این خانم بهش گفته که این حقوق منه که به کارت تو میره و این کارت تو باید دست من باشه، من برداشت بکنم اون، و هیچ گرونی پول نگرفته خواهر من. برحال همینطور که عرض کردم، سوء استفاده درست و مرتبی انجام گرفته که خواهر شما مدارکی هم به صورت نداره که بتونه ثابت بکنه که حقوق کجا، این در واقع حقوق دریافتی چجوری مصرف شده. ظاهرا به حساب ایشون پرداخت شده، ولی خب در عمل کنترل حساب بانکی دست ایشون نبوده. ولی خب از طرفی هم خواهر، اعمال خواهر شما هم یه مقداری زیر سواله. یعنی هر کسی میدونه که شرایط کار کردن اینی نیست که خواهر شما توش بوده، بنابراین ایشون هم خب نمیتونه بگه که من متوجه نشدم و یا حرفای از این قبیل، برای اینکه فرد کار میکنه، حقوق دریافت میکنه، ساعت کاری داره، محل زندگی داره، شرط و شروط مشخصه، روابط کاری مشخصه. خب این خواهر شما هم سهلنگاری کرده در این مورد خیلی زیاد، حالا آگاهانه یا ناآگاهانه، به هر حال فرد مسن و بزرگسال یا عاقل و بالغ به اصطلاح و میتونه که اینجور چیزها رو قاعدتا تشخیص بده و از هم تمیز بکنه، منتها متاسفانه این کار رو نکرده. خب
پس الان تنها راه ایشون این هستش که در عرض 3 ماه بتونن که یک کار جدید پیدا. اگر کارش رو از دست بده طبیعتاً یک فرصتی داره که بتونه کار جدیدی پیدا بکنه. بله، من یه سوال دیگه دارم. اگر ظرف این 3 ماه از شما گفتید من گویا متوجه نشدم کار ایشون پیدا نکردن، اقامت 2 سالشون باطل میشه یا نه؟ این 2 سال اقامت میتونه در کشور سوئد بمونه ولی 2 سال بعدی تمدید نمیشه؟ اگر اداره مهاجرت متوجه بشه که این فرد دیگه کار نمیکنه، کارش رو از دست داده و این فرجه هم از تموم بشه، میتونه که حتی این اقامت 2 ساله هم باطل بکنه، لغو بکنه. ولی اگه متوجه نشند همینجوری ادامه پیدا میکنه، این اقامت اعتبار خواهد داشت 2 سال. ولی خب فقط حالت ویزایی میمونه، اینجا میتونه بمونه و زندگی کنه، ولی بعد از 2 سال دیگه تمدید، یعنی بعد از اینکه اعتبار این کارت اقامت تموم شد دیگه بعدن تمدید نخواهد شد. من یه سوال دیگه دارم دیگه وقتتون رو میگیرم. اگر با وجود اینکه خواهر من با کارت اقامتی که سابقه کاری اومده در کشور سوئد میتونه تقاضای پناهندگی بده یا نه؟ بله، درخواست پناهندگی هر فرد هر موقعی که نیاز به پناهندگی داشته باشه، نیاز به پناه داشته باشه، باید و میتونه درخواست پناهندگی بکنه. و اگر ایشون نمیتونه برگرده به کشور خودش به هر دلیلی، دلایل پناهندگی باید وجود داشته باشه که اون در قانون همون کانوانسیون ژنو هم هست، در این سال پیش وجود داشته. و اگر در یکی از این کاتگوری ها موارد به اصطلاح دلایل پناهندگی ایشون مشکلاتی داشته باشه در این زمینه، میتونه که الان درخواست پناهندگی بکنه. بله. من یه سوال دیگه، معذرت میخوام. راحت باشین. آقا این خانم و آقا از آب بانک های مختلف در سوئد اومدن، از با کارت خواهر من از حسابش برداشت کردن. این قابل اثبات نیست، چون فکر میکنم که همه جا دوربین مدار بسته باشه که اثبات بشه که اینا برداشت کردن. از کارت خواهر به هر حال ایشون کنترل کارتشو داده دست اینا دیگه. حالا یه سوال آقای روسمی. سوال خیلی، این خانم میتونه بره بانک و این کارتو عوض بکنه؟ بله، ایشون میتونه بره کارت عوض بکنه، کدشو عوض بکنه، هیچ مشکلی نیست. ایشون میتونن راحت برن بانک بگن که این کارتمو داره ازش سوء استفاده میشه، یه کارت جدید بگیرن دیگه. از این به بعد میتونه این کارو بکنه طبیعتاً، ولی خب احتمال سوال بود که اینا ثابت بشه که کی اصلا پول از حساب کشیده. ولی خب دزدی صورت نگرفته و ایشون خواهر شما کدشو در اختیار اینا گذاشته، کارتشو در اختیار اینا گذاشته، یعنی اینکه ثابت کردن اینکه این حالا این کار خلاف بود یا نبوده کار راحتی نیست. ولی کارتو میتونن عوض کنن، هیچ مشکلی ندارن، فقط کافیه یه تک زنگ بزنن به بانک یا برن بانک یه کارت نو بهشون میدن با یه کد جدید به آدرسشون میفرستن، تمام میشه. بله، من سپاسگزارم. من بیشتر از زنگ زدن به شما قصدم این بود که اولا ببینم خواهرم چه راهی داره و اینکه ببینم چه راهی دارم که به هر حال یک نفر راه سوء استفاده های این چینی رو که با زندگی یک آدم بازی بکنن فقط به خاطر پول و مادیات و حتی دولت سوئد رو دور بزنن به خاطر پول و مادیات. چون شوهر این خانم سالم راه میره، ولی زمانی که کمون میاد که برای اینکه تفتیش بکنن که بازرسی بکنن که این آقا سالم هست یا نه، این آقا خودش رو تخت میزنه به مریضی که اصلا من متاسفانه هر روزه ما در روزنامه ها و سایت های خبری سوئدی مسائل و اینجور کلاهبرداری ها رو داریم و این یه چیز حاده و اون دیگه مشکل با خود اداره بیمه هستش که بخوان دنبالش برن. من بسیار از شما سپاسگزارم که به روی خط اومدید. خواهش می‌کنم. قربان شما. موفق و پیروز باشید. خواهش می‌کنم. خدا نگهدارتون. 2398 درود فراوان بر شما، به روی خط بسیار خوش اومدید. بله، ایشون هم قطع کردن، من دیدم چندی بار زنگ زدن و قطع کردن. 2398 و 98 38 43. آقای روسمی، این خانم عزیز آیا باید در همین برنش کار پیدا کنن یا میتونه هر کار دیگه باشه؟ نه، فرق نمی کنه، کارشو از دست بده هر کاری میتونه پیدا بکنه، هر کاری میتونه باشه. بسیار 98 38 43 بفرمایید. خواهش میکنم. الو، سلام خدمت جناب آقای آزادی و جناب آقای رستمی. سپاسگزارم از شما، درود بر شما، بفرمایید. خواهش میکنم. خسته نباشید. عذرخواهی میکنم، من سوالی داشتم خدمتتون، اگه راهنمایی کنین سپاسگزار میشم. راحت باشید، بفرمایید. خواهش میکنم. زنده باشید. من حدودا الان 20 ماه هست که در کشور سوئد هستم و با همسرم و بچه 10 سالم اومدم و اینکه الان حدودا 5-6 ماهی میشه که من اقامت دائم گرفتم و حدودا 3 ماه هست که از همسرم جدا شدم.
حالا میخواستم یه سوال اصلی رو که خدمتتون عرض کنم اینه که میخواستم ببینم میتونم من مادرم رو، چون خیلی وابسته به من هست و در ایران زندگی میکنه و برادرامشون ازدواج کردن و با کسی نیست و بیش از حد به من وابسته است، راهی هست که اونو بتونم بیارم اینجا پیش خودم یا اینکه بیا تو بره راحت باشه؟ چون من الان کار سفید ندارم که بخوام بگم استخدام هستم، این مشکل رو دارم، مشکل حادی هست واسم. و اینکه به من ویزای مولتی کال اگه اشتباه نکنم اینو پیشنهاد دادم، ولی گفتم شما تایید کنه که من چی کار میتونم بکنم، راهی آیا هست که انجام بدم این کارو؟ شما منظورتون اینه که خواهرم مادرمو بیارم اینجا، یعنی بیاد اینجا اقامت بگیر زندگی کنه با شما؟ نه خیر اصلا، میخوام جوری باشه که بتونه بیاد بره یه جوری. من درخواست ویزا میکنه مثل همه افراد اعضای خانواده هایی که میان و میرن. منظور دعوتنامه منظورتون هست؟ شما دعوتنامه فرستید، شما بیاد درخواست ویزا میکنه و شاید بهش بدن شاید ندن. همون، چون من کار سفید ندارم این مشکل رو دارم. مسئله کار سفید نیست، ایشون میتونه هزینه های رفت آمدش خودش پرداخت بکنه، منتها مسئله چیز دیگه است که احتمال ریسک اینه که بیاد اینجا بمونه و بر نگرده، در واقع این مسئله است. بله، که شاید می نمیدونم بستگی به شرایط ایشون داره در ایران و شاید به خاطر این مسئله بشه ویزا ندن. همون، من که مطمئنم نمیدن به خاطر اینکه اینجا الان دوستان هستن که حتی دو بار سه بار درخواست دادن اما قبول نکردن ازشون. خیلی خب، دوستانی هم هستن که یه بار درخواست کردن، شما ایشون میتونه درخواست بده و به شرایط خود این مادر شما رو در نظر میگیرن و معلوم نیست، شاید تونست ویزا بگیره. من چون پدرم فوت شده و اینکه ایشون بازنشسته هستن و میگم تنها زندگی میکنم، به من گفتم ویزای مولتیکال تو میتونی در بیاری واسه اش، ولی من نمیدونم، اطلاعاتی هیچ گونه ازش ندارم. مولتی، ببینید تا شن اکثر ویزاهایی که الان سفارتهای شنگن صادر میکنن میتونه یعنی مولتی باشه، یعنی دفعات بیاد و بره، ولی خب دائمی اعتبار ویزا میتونه 3 ماهه باشه، میتونه 6 ماهه باشه، مدت زمان حق موندن در اینجا میتونه 90 روز باشه، میتونه 30 روز باشه، خب اینا اینطوریه. ولی ملتی مشکل خاصی نیست که میتونه چندین بار بیاد شنگن رو بره بیرون، این معمولا اکثر ویزا اینطوری هم. اصل قضیه اینه که قبول بکنن که بهشون ویزا بدن، مثلا اینکه خب بتونن ویزا، یعنی با درخواست ویزاش موافقت بشه که بتونه بیاد اینجا. یعنی متاسفانه همین است. بله متاسفانه این است که برحال درخواست بده تو... معلوم نیست که این حرفایی که میزنین چقدر سفارت مسئله رو چجوری تلقی بکنه، ولی برحال کارش نمیشه مگه اینکه ایشون درخواست ویزا بکنه. این که از من همسرم جدا شدم و تنها هستم، اونم هیچ گونه پوانی نیست واسه به عنوان فامیلی بود تو من بیارمش؟ نه، چه پوانی؟ پوانی که مثلا من تنها هستم اینجا و احتیاج دارم که مادرم اینجا باشه. آخه شما مسئله قاطی میکنید، اگه اینطوری بشه که اصلا بهش ویزا نمیدن، اگه همینطوری شما مسئله رو مطرح بکنید که ویزا نمیدن بیان اینجا پیشم بمونه، یعنی چی؟ یعنی که بیان اینجا برنگرده دیگه، بنابراین خب بهش ویزا نمیدن. شما زندگی عادی میکنید، ایشون زندگی عادی میکنه، میخواد بیاد پسرش اینجاست، پناهنده است، نمیتونه بره ایران، بیاد ملاقاتش کنه و برگرده. یعنی قضیه باید اینطوری، ویزا یعنی این. حالا شما میگن اینجا بمونه و این حرفا، من نمیفهمم. اون دیگه مسئله چیز میشه. برحال درخواست ویزا بکنه، ویزا یعنی بیاد اینجا شما رو ملاقات کنه و برگرده. شما زندگی عادی دارید، ایشون هم زندگی عادیشو در ایران داره. اوکی، بعد این جوری هست که مثلا من بتونم وکالت رو به کسی بدم، کسی کاری بتونه برام انجام بده از طریق وکالت؟ یعنی وکیل بگیرم اینجا که کارو برام انجام بده، جوری باشه درخواست که مثلا ویزا معمولا مسئله بسیار بسیار ساده ای و با خود فرد در سفارت مصاحبه میشه، یعنی وکیل اینجا کار خاصی رو انجام نمیده. من چون مگه شما که خب درخواست خود مادرتون از عهده‌اش بر نیاد انجام بده، یکی دیگه بهش کمک بکنه، اون یه بحث دیگه است. آها، وکیل یعنی در ایران یا اینجا؟ من هر کجا، اینجا ایران فرقی نداره. ببینید، من چون شما فرمودین تازه اومدین، جسارتاً من آقای رستمی پور فقط یه توضیح برای شما بدم. فراموش نکنید تقاضای اقامت کردن برای یه نفر با تقاضای ویزای توریستی برای یه نفر کردن، زمین تا آسمون با هم فرق میکنه. اوکی، شما اینو نباید با هم دیگه قاطی بکنید. شما اگر که میخوای مادرتون بتونن بیان و برن چندین بار، مثلا بیان سوئد و برن، این یه وز... شما باید دعوتنامه بفرستی، ایشون به سفارت میرن، به تقاضاشون رو میگن اونجا، اگه قبول بکنن، اگه نکنن. ولی این که مادر شما بتونن بیان پیش شما زندگی بکنن، این میشه مسئله اقامتی و اون اصلا نه، مسئله اینو نمیخوام. بله اینو نمیخوام. بله اینه که مسئله خیلی ساده است به نظر من. نمیدونم شما چرا اینقدر فکر میکنی که پیچیده است. یه درخواست ویزاش، ایشون میخواد بیاد شما رو ملاقات کنه و برگرده. وضعیت زندگی اینجا شما چجوریه؟ یک اصلا ربطی به موضوع نداره.
وضعیت خود طرف در ایران چیه، اون مسئله خواهد بود. آها بله درسته. ایشون بازنشسته هستن و خب حالا دیگه بگم وضعیت خاصی داشته باشن و اینا دیگه من نمیدونم چی باید باشه. مسئله این که اون چیزی که مهمه در تشخیص این که این فرد در واقع این مسئله است، بیاد اینجا و بر نگرده و یا بیاد اینجا و برگرده، این بله. مورد هست که بهش ویزا خواهند داد یا نه. هر چقدر وابستگیش به کشور خودش قوی تر باشه طبیعتاً این شانس ویزا گرفتن بیشتر میشه. مثلا سندی به نامش باشه، درآمد، خونه، مسکن، اعضای خانواده، همه اینا به هر حال نشان دهنده این در واقع نحوه زندگی ایشونه و ریسک یا علایم و شواهد این که اینجا بیاد بمونه و برنگرده اینا رو نشون میده. خیلی سپاسگزارم. خواهش من موفق و پیروز باشید. خیلی زحمت کشید. ممنونم. متشکرم. روز خوبی داشته باشید. 2398 درود بر شما. بفرمایید بر روی خط هستید شما. سلام آقای نوید و سلام آقای رستمی. خسته نباشید. شما سپاسگزارم. بفرمایید. من می‌خواستم از آقای رستمی خواهش بکنم که یک مقدار در مورد اجاره دادن خونه صحبت بکنم. مخصوصا در مورد من خونه خریداری کردم و دارم خب وامش رو میدم. ولی مثلا مدت یک سال نمیتونم تو اون خونه باشم و میخوام اجارهش بدم. اینکه چه تخفیفی این آپارتمان یا ویلاست؟ آپارتمانه. بوستاسته درسته؟ بله بله. خب چرا نمیتونید یک سال اونجا باشید؟ دلیلش؟ دلیلش اینه که باید یه شهر دیگه زندگی کنم برای دانشجو بودن. درست. یعنی یه مدتش این هستش و یه مدتش اینه که میخوام یه مدت تو خونه نباشم، حالا مدت 3-4 ماه تو خونه نباشم ولی بعدش دانشجو بشم. میخوام بدونم که این اگه بخوام کاملا قانونی انجام بشه، از حالا از بحث کرایش گرفته تا از بحث قرارداد و فورنینگش، چه کاری رو باید انجام بدم که این کار کاملا قانونی انجام بشه؟ شما یه در درجه اول اجاره نشین پیدا میکنید، دلیل این که اونجا نمیخوای زندگی کنین هم مشخصه و اگر شما باید از انجمن یا استیرسن هیئت مدیری انجمن فرنینگ اجازه بگیرید که این آپارتمان را به مدت خاص یک سال میخواید اجاره بدید و دلیلش هم اعلام بکنید. در بعضی موارد انجمن یه مدرکی هم از شما میخواد که این ادعاتون رو ثابت بکنید. برای تحصیل میخواید برید، خب مدرک از دانشگاه برید که مثلا از فلان تاریخ تا فلان تاریخ شما میخواید بیرون اونجا تحصیل بکنید. این مدرکش بعضن میخوان بعضن نمیخوان، ولی خب بستگی به خود اون انجمن داره. این اگه میخواید مسائل یعنی بدون حتما باید این اجاره دادن با اجازه انجمن باشه. اگه بدون اجازه انجمن با شما اینجا رو اجاره بدید و بعداً انجمن بفهمه که شما اونجا زندگی نمی کنید و یک فرد دیگه اونجا زندگی میکنه و شما این رو به اصطلاح دست دوم اجاره دادید، اون موقع انجمن اجازه این کار رو نخواهد داد و میتونه از شما درخواست بکنه که این فرد از اون خونه بره بیرون و در نهایت اگه شما حرف انجمن رو گوش نکنید میتونن که شما رو مجبور بکنن که اون آپارتمان رو بفروشید، در مورد حق استفاده کردن رو از شما بگیرن. بنابراین در درجه اول مهم اینه که شما با اجازه انجمن این رو اجاره بدید، شما دلیل قانع کننده ای برای اجاره دادن موقت این خونه به عنوان دست دوم دارید، بنابراین انجمن هم قاعدتا مخالفتی در همچین حالتی با این درخواست شما نمی کنه. منتها شما کماکان حتی در اون مدتی که این خونه رو آپارتمان رو اجاره میدید مسئولیت پرداخت هزینه انجمن، وام، اینترنت، برق، همه این مسئولیت هایی که دارید کماکان سر جاشه و اون فردی که اونجا زندگی میکنه مسئول پرداخت این هزینه ها نیست و البته شما تو قراردادتون میتونید که همه این موارد رو قید بکنید که این یه اجاره‌ای در واقع با هم به توافقی برسید که بتونید در واقع اون هزینه هایی که پرداخت خواهید کرد رو از طریق دریافت اجاره، مبلغ اجاره تامین بشه. و اون چیزی که الان مهمه در مبلغ اجاره، قبلا یک شما نمیتونید هر مبلغی رو که دلتون بخواد
از اجاره نشینیتون بگیرید، بلکه یه معیاری داشت اون منطقه‌ای که شما زندگی می‌کردید. مثلا برای آپارتمان 3 اتاقی گفته میشه بین 5000 8000 کرون نرم اجاره بود، ولی الان این مسئله وجود نداره. شما میتونید هزینه واقعی که اونجا شما صرف میکنید رو حداقل از این اجاره نشین بخواید و مبلغ اجاره یعنی اینقدر تعیین بشه. و اینکه گفته میشه یه رقم دیگه هم وجود داره، اونم 4% ارزش در واقع بازار این آپارتمان رو میتونید شما ماهانه از این فرد به من اجاره بخواید. اینا نکاتی بودن که در اجاره دادن ها باید شما بتونید بهش فکر کنید و معذرت میخوام آقای رسامی، معذرت میخوام در مورد مبلغ قرارداد خیلی واضح نه، ولی خب یعنی چیزی که الان عرفشه تو استکهلم اینه که هر کسی تقریبا هر قیمتی که بخواد اجاره میده، ولی خب حالا به غیر از این نه، خب هر قیمتی هم که نمیشه، چون که ایشون بعداً میتونه بره از شما این مبلغ پرداخت شده رو بخواد از طریق دادگاه. ولی خب معیار اینه که گفته یعنی حتی اگه روز اول بهش اعلام شده باشه و قبول کرده باشه بله بعدن بله. بعد فقط سوال آخرم اینه که من در قبال این اجاره که میگیرم و دارم جای دیگه میرم یه جایی اجاره میکنم، آیا باید به اداره مالیات این چیزی که میگیرم اعلام بکنم آخر سال یا نه یا خیر؟ اگه سود اینجا برده باشید بله، برای اینکه حساب بکنید چقدر شما سود میبرید یه جدول خاصی داره که من الان متاسفانه حضور ذهن ندارم همین یه رقمی رو بر شما بگم، ولی خب این خرجا و اینا رو شما یه جدولی داره میذارید اونجا، اگه اونجا سودی برده باشید برحال به اون سودش باید مالیات بدید. روی سودش فقط باید مالیات بدم. مرسی، خیلی ممنون. موفق و پیروز باشید. ممنون. خواهش می‌کنم. خدا جناب سمی به شنونده داریم بعد من سوالم مطرح کنم. جانم درود بر شما، بفهمید خواهش من بر روی خط هستید. بالاخره نوبت ما هم شد آقای. بله قربان، در خدمت شما هستیم. خواهش می‌کنم. فیلم یاد هندستون کرده جدیداً. بعد یه مدتی هستش با یه خانومی تو ایران چت می‌کنم و مسئله روی خود جدی‌تر شده. من اسمت مدباریاره هستم، لگنهز هم دارم اینجا، البته بوستاسرت هستش. بعد میخواستم ایشون مدیر داخلی یه شرکت خوب هستن، میخواستم ببینم مثلا امکانش هست به عنوان اینکه ما میخواییم بعدها ازدواج کنیم درخواست دعوتنامه و ویزا کنیم بعدش امکانش هست بدن یا همچین چیزی شدنی هست که با ویزا بیاد اینجا، یعنی منظورتونه اول فقط به خاطر اینکه من میخوام که فصل زمستون و تاریکی و پاییز اینجا رو ببینه بعد بعدن تصمیمه چالم علیگ خوبی هستین، مهمترین قسمت قضیه رو گفتین. من دوست دارم که بیاد این زمستونی که 6 ماه شب اینجا رو ببینن. 6 ماه هم شب نیست دیگه، شما تبلیغات بد نکنید. حالا من میتونم از رادیو گوش کنم جوابمو، میخواستم ببینم فقط درخواست ویزا واسه خانواده ترجیحی که به مادرم من هر موقع دعوتنامه فرستادم بهش دادن اومده برگشته، این مسئله شدنی هستش که ما اصلا اقدام کنیم یا اینکه فراموشش کنیم؟ شدنی خواهش میکنم لطفا. مرسی. شدنی که طبیعتا نشدنی در واقع نیست، شدنی هست. اون چیزی که در اداره مهاجرت رایجه و سفارت در واقع رایجه، یکی این که ببینید چندی مسئله است که اینجا میتونه مشکل به وجود بیاره. حالا رابطه شما اونجوری که میگید یعنی 100% جدی نیست و تصمیم به این نگرفتید که اون فرد یعنی دوست شما به هر حال الان یا در حال حاضر و یکی دو ماه آینده بخواد اینجا بیاد درخواست اقامت کنه و بیاد اینجا زندگی مشترک رو شما شروع کنید و هنوز به اون نتیجه نرسیدید. بنابراین اون چیزی که مهمه، شما این فرد رو دعوت میکنید، ایشون در فامیل شما نیست، بنابراین ایشون خانم شما آقا هستید، مرد هستید، بنابراین سوال پیش میاد که این کیه، یعنی دعوتی که نامه‌ای که میفرستید شما کی رو دعوت میکنید و برای چی دعوت میکنید. اون موقع شما میگید که ایشون دوست منه، خب میتونید این حرف رو بزنید، شاید سفارت بهش ویزا بده شاید نده، میتونید بگید دوست دختر منه یا اینکه یه فردی که ما با هم آشنا شدیم و قصد آشنایی بیشتر داریم که شون میخواد بیاد اینجا رو ببینه، شاید اگر از همدیگه خوشمون اومد بعدن ازدواج کنیم. یعنی این رو میتونید در دعوتنامه قید بکنید و ایشون در مصاحبهش اینا رو اعلام بکنه. خب
اونجا یه ریسکی از وجود داره و اونم اینه که مطمئنا 99% سفارت به این فرد ویزا نخواهد داد، چون که میگه که ما نمیتونیم مطمئن باشیم که شما قصدتون واقعا مسافرت و برگشتنه و شما اگه برید اونجا ریسک اینه که بمونید و برنگردید وجود داره. بنابراین برای اینکه شما عملا یه فردی رو برای ما معرفی میکنید که میتونه شوهر آینده شما باشه، بنابراین 99% در همچین حالتی به این فرد ویزا نمیدن. حالا شما این رو به عنوان یه دوست معرفی میکنید یا فامیل دور یا همسایه و یا هر چیز دیگه، یعنی اون رابطه خودتون رو که آشنایی هست با هم آشنا شدید، به عنوان دوست پسر دوست دختر با هم دیگه چت میکنید و اینکه میاد پیش شما برای آشنایی بیشتره. خب این هدفش وی توریستی نیست، بلکه یه چیزی دیگه است. و اگر این رو شما مخفی بکنید و شما در دعوتنامتون رو قید نکنید و ایشون در مصاحبهش شما رو به عنوان یک فردی که فامیلید یا دوستید معرفی بکنه، امکان داره که بهش ویزا بدن. میگم که امکان داره بهش ویزا بدن، یعنی 100% بهش باز نیست که حتما بهش ویزا، ولی امکان داره که بهش ویزا بدن. اون موقع ایشون برمیاد اینجا میمونه و شما تصمیم میگیری با هم ازدواج بکنید. ایشون برمیگرده ایران و احتمالاً بعداً درخواست اقامت میکنه. اون موقع سوال پیش میاد که خب کی هم دیگری چجوری آشنا شدید؟ و خب قبلا ایشون وقتی اگه درخواست ویزا کرده و بهش ویزا دادن و شما رو به عنوان دوست پسر معرفی نکرده و اون چیزی که بوده رو معرفی نکرده، امکان داره که بعدن اداره مهاجرت به شما بگه که جواب منفی بده به این درخواست اقامت و که شما از اول با همدیگه آشنا بودید و قصدت اومدن پیش ایشون بوده و آشنایی بوده، چون از اول با نگفتید اینو. یعنی حق عاشق شدن از آدم میگیرم؟ نه خیر. اما دوستم اومده و عاشق شدم. نه نه اونطوری نیست. خب یعنی این هدف در واقع این نتیجه گیری از این موضوع اینطوری میشه که شما رابطتون جدی نیست. یعنی اگه جدی بود خب از اول همه واقعیت ها رو اعلام میکردید، چرا نکردید و چرا اینا رو مخفی نگه داشتید؟ بنابراین این دو تا حالت رو شما باید هر کدومش رو فکر کنید و در نظر بگیرید که چه روشی رو پیش میبرید. اگر هر کدومش رو که پیش بردید، بنابراین پیامد خاص خودش رو داره و خب این نکاتی بود که در این موارد معمولا مطرح میشه. بسیار سپاسگزارم. ولی به آقای رستمی، این حال ما این اداره مجرد، من الان شنوندگانمون هستم، وقتم کم داریم، ولی به آقا من دخترمون بود دعوت میکنم بیاد خونه زندگی منو اینجا ببینه، بعد میاد یه هفته پیش من، حالا فرق نمیکنه اصلا، یه دختر خانومی از دوستای سابق دعوت میکنم میاد اینجا مثلا خونه زندگی منو ببینه، کارمو ببینه، میاد اینجا توریستی، بعد با هم دیگه میریم بیرون، میریم گرانلون، یه دفعه عاشق هم دیگه میشیم. خب دیگه عاشق شدیم دیگه، دیگه نمیشه جلوشو گرفت که. یه ذره زیادی فکر میکنم اینو مطلب خشخاش میذاره. به هر حال اون من ریسکاشو دارم میگم، بله من متوجه هستم اینطوریه، ولی خب موارد این گونه بوده. بله 2398 اول زنگ زد. درود بر شما. خب ایشون قطع کردن. 98343 بفرمایید، خواهش میکنم. با من هست. بله بفرمایید، خواهش میکنم. عصرتون بخیر آقای نبیل. شما هم بخیر خانم. آقای رستمی، من سوالی داشتم. کارفرما هستم، دو تا انسل دارم که از ایران اومدن. بله. اینها 5 ساله که کار کردن به عنوان بوتیک سپیچرده. الان هر دوشون دوست دارن که مشغول یه کار دیگه ای بشن. برای هر دو تقاضای اقامت دائم فرستاده شده. اولین تقاضاشون که 2 ساله بود تمدید شد، برای 2 سال بعدی که ما فرستادیم برای میگرشون زحکت، الان حدود 13-14 ماه توی نوبت هستن، هنوز نوبتشون نرسیده، ولی اونا دوست دارن برن یه کار دیگه ای بکنن. یکیشون utbil.bon خطره هستش اینجا که دوست داره مثلا به برکمون کار بکنه که تقاضای کار هم میتونه بده استخدام بشه. بله. یکی دیگه هم هستش بان مشکاش از ایران، ولی اینجا میتونه به عنوان اونده خوتشگاه برای یک کمون یا لانستینگ کار بکنه. الان سوال من این هستش که اگر ما بخوایم اگر این دو نفر بخوان آر به سیوارشون و کارشون رو عوض بکنن، یکی بره استخدام لانستینگ بشه به عنوان اونده خوتشگاه، یکی هم استخدام کمون بشه به عنوان بان خوتره، چه اتفاقی ممکن بیفته با توجه به اینکه اینا دقیقاً 5 سال کار کردن، بیش از 5 سال کار کردن و بیش از 5 ساله که همه جور سابقه توی اسکت ورکت و توی فورا و همه اینا دارن و تقاضاشون بیش از 1 سال پیش فرستاده شده برای میگرشن زرکت با تمام مدارکی که ما آر به سیواره برای میگرشن زرکت میفرستیم. اتفاقی که ریسکی که یعنی اتفاق خاصی نمیفته، اینا میتونن این کارو بکنن، منتها
موقعی که کارشون رو عوض میکنن، یه کار جدیدی رو، یه شغل دیگه، یه شرکت دیگه میخوان پیدا بکنن، اون شغل حتما اون کارفرما اون شغل رو باید آگهی داده بشه و یک قرارداد جدید تنظیم بشه و اتحادیه مربوطه هم اظهار نظر بکنه و اون رو به اداره مهاجرت میفرستید و این پرونده در حال حاضر در حال بررسیه، میفرستید و بررسی میشه و به خودی خود مشکلی رو این مسئله به وجود نمیاره. منتها باید اون مورد آگهی حتما باید رعایت شده باشه. خب مسلما وقتی که آدم به لانسینگ و کمون حتما این شرطش اینه، اگر بله. این کار نکنن جواب منفی خواهد. بله مسلما. اون وقت سوال بعدی من این هستش که اینها که سابقه کاری که داشتن 5 سال کار کردن و اینا که هیچ کدوم دیگه از بین نمیره، نه خیلی از اول که شروع نمیشه، نه. هیچ کدوم از اول شروع نمیشه، حتی اگر ببخشید من یه تکرار میکنم، بخوام بیشتر حتی اگر شغلشون و شرکتشون عوض کنن اون عوض سابقه بکن. وجود فقط داره، فقط این آگهی باید داده باشه، بله داده شده باشه، یعنی روال معمولی باشه. درست. اوکی من جواب سوالم گرفتم، خیلی ممنون. سپاسگزارم از شما، موفق و پیروز باشید. خدا نگهدارتون. 2398 بفرمایید بر روی خط هستید. سلام قربان، خسته نباشید. قربان شما، سپاسگزارم، بفرمایید. عزیزم من یک سال خورده پیش با یه خانمی ازدواج کردم تو ایران، رفتیم سفارت تقاضا هم دادیم که خانومم بیاد، یک سال الان بهش وقت هنوز نشده که بیاد. بعد ما با هم به توافق نرسیدیم، من رفتم به اداره مهاجرت گفتم که من نمیخوام زنم بیاد، تلفن هندگارم داده به هندگارم زنگ زدم گفتم نمیخواد همسرم بیاد، نمیخوام بیاد، ما مشکل برامون پیش اومده، این دیگه کافیه یا نه باز و جای دیگه هم باید برم بگم چیکار؟ ازدواج کردید؟ بله بله. و ازدواج در صورت ثبته؟ بله بله، رجیستر شده در اسکات برکت، درسته؟ بله. نه در اسکات برکت هنوز نه، من خودم رفتم اعلام کردم که همسرم و بچهش میخوان بیان، ازدواج کردیم ولی هنوز ایشون بهش چیز ندارن که بیا، ولی با هم به توافق نرسیدیم، من رفتم اداره مهاجرت، رفتم اونجا وقت گرفتم گیراشون برکت، گفتم نمیخوام همسرم بیاد، بعد شماره تلفن هنلگاره هم داده به هنلگاره هم گفتم که نمیخواد زنم بیاد. درست. این کافیه؟ قاعدتا باید کافی باشه که درخواست ایشون دیگه بررسی نشه، یعنی پرونده بسته بشه، یعنی نباید به رتگونگی جایی برم اطلاع بدم. من سوالم میپرسم، شما هی تند حرف میزنید گوش نمی کنید. عرض کردم که سوال این بود که شما ازدواج کردیم با هم؟ بله. کجا؟ ایران. خب اون سند ازدواج آوردین در سوئد، این ازدواج شما اینجا هم ثبت شد، درسته؟ بله. خیلی خوب. کار دیگه هم که میتونید انجام بدید که در اینجا درخواست طلاق بدید دادگاهی که محل اقامتتون است. یعنی تو طلاق تو ایران به سوئد دیگه ازدواج نکرد؟ شما که گفتین الان کردین، گفتین که ازدواج ثبت شده در سوئد. آها نه، منظورم اینه که تو ایران ازدواج کردیم، حالا اینجا ثبت شده هست، سند ازدواج آوردیم و اینجا این ازدواج شما ثبت شده، درسته؟ بله بله. یعنی شما الان پشون به ویس بگیرید اونجا نوشته یفت. نمیدونم نوشته یفت یا نه. اسکات ورکت چی فرستاده؟ این سند ازدواج رو فرستاده اسکات ورکت یا نه؟ نه ببینی اصلا سند ازدواج اینا اینجا از اینا خودشون روز اولی که رفتیم درخواست دادیم همه چی کپی گرفتن دیگه از سند ازدواج، ولی هنوز من اینجا خودم رسما چیز نکردم. ببینید اینجوریه که شما این کافیه، این اطلاعی که دادید به هندلگره کافیه و ایشون میتونه که با استناد به همین تلفن شما، تماس شما، یا بلد. شایدم قانع نشه بخواد بر شما یه نامه بده که به نامه جواب کتبی بدید، چون که خب کسی که زنگ میزنه کف که نمیدونه که تو کی هستی. نه خب رفتم ببخشید رفتم میگرشون برکت، فوتوکپی از رو آیدی کورس من گرفت خلی. اونجا نوشت. خیلی خب، پس اونطور یعنی به هر حال هویت شما که این اطلاعاتو دادین مشخص شده کیه. بله بله. بنابراین نشون کافیه که این مورد کافیه که این پرونده رو بررسی نکنه و ببنده و جواب درخواست اقامتیشون رد بشه. و اگر ازدواج در سوئد ثبت شده که احتمالاً ثبت شده اینجوری که شما میگید، شما در میتونید به کنترل بکنید ثبت شده، یعنی شما اطلاع ندارید، میتونید از کاتالوگ پشمون بویس بگیرید و اونجا چی نوشته، آیا ازدواج شما در سوئد ثبت شده، میتونید و باید به دادگاه درخواست طلاق هم بفرستید. دادگاه سوئد. بله. حالا ایران هم که میخواید طلاق بگینا دیگه بحث دیگه است، دیگه باید ایران هم این کارو بکنید، ولی اینجا خب قضیه خیلی راحته، شما درخواست
در واقع طلاق میدید و مسئله بررسی میشه و به مرور زمان این طلاق صادر، حکم طلاق صادر میشه. فرمودین اول باید یه پرشون بویش بگیرم ببینم که توش نوشته یفت یا نه. حالا به هر حال برای اطمینان بیشتر این کارو بکنید. بله ممنونم از شما، خیلی لطف کردید. برم خدا سپاسگزار. پیروز باشید. 983843 درود بر شما، بفرمایید. خواهش میکنم. سلام نوید جان، خواهش میکنم. درود بر شما، بفرمایید. خواهش میکنم. من یه سوال دارم از خدمتتون. بفرمایید. عرض کنم که مادر من 2011 تو همین سوئد اوپسالا اونجا افسی گرفت، برای یعنی فکر افسی گرفت و نیمتون صحبت کنم. من با ایران تماس گرفتم و خواهرم گفتش که اگه تو بتونی یه جوری چیز کنی که من بیام ببینمش خب خیلی خوب. گفتم باش. بعد ما رفتیم با این بهداری ماجرا تماس گرفتیم این بر اون بر و گفتم که آقا شما باید یه دونه لکنتیک داری. بعد از این لکه ما گرم جدید دنبال لکنتیک بودیم که این تو خونه من میفته و پاش میشکنه. ببخشید این کی گفتید این بیمار شده؟ نفهمیدم. مادر من بود. مادر. آها خب. بعد دوباره ما با اداره ماجرا تماس میگیریم و این اون که من قبلا فرستادم جوابش چی شد؟ گفت چی؟ ما الان به اون نمیتونیم اینو بدیم. این لکنتیک چیز کمه. گفتم الان پاشم شکسته. به اون هم چند روز پیش افتاده. الان تو بیمارستان ممکن است فوت کنه. گفت باز مجدد لکنتیک ما فرستادیم. بعد این رفت و دیدیم که باز داره جواب منفی بود. مادر من بعد از دو ماه سه ماه فکر کنم اصلا فوت کرد. فوت کرد و اینا. بعد من حالا با ایران هم تماس داشتم و گفتم آقا اینجوری شده دختر جان، خانم جان، خواهر عزیز، من نمیدونم چیکار بکنم. دوباره برایشون با اداره ماجرا تماس گرفتیم، گفتم هم درباره اون عکس قبلی این خانم مادر من فوت کرده، خب این دخترش میخواست ببینه که زنده بود نتونست ببینه، حالا که فوت کرده پس الان اون بذاره بیا سر خاکش اینا. بعد جواب آمد که باز دوباره نمیشه. آخرش خلاصه ما این گذشت و بعد من دنبال این برنامه پیگیری که آقا چرا نمیشه، آخه چجوری این خواهر من یه دفعه قبلا که پدرم اینجا مریض بود سال 94-95 اومدن اینا دیدنش و اینا همشون با هم مانه هست خواهر برم چطور این دفعه نمیتونی بیاد اینا برشت. بعد فهمیدم که غیر مستقیم که اینا سند خونه از این خواهر من میخواستن سفارت سوئد در تهران با اینا هم که اجاره نشین بودن سند رو چیز نتونستن تهیه کنن. بعد معلوم شد که اینا هنوزم میگفتن آقا اون اگه سند بذاره میتونه بیاد مادرش رو بریم، اونم که فوت کرده رفت. حالا من نمیدونم این جریان هنوز هم همون داستان ادامه داره، اینکه ببینید شما با سر خاک مادرش رفت. بارها و بارها این موضوع رو حتما از حداقل از این رادیو شنیدید که افرادی که درخواست ویزا میکنن سفارت اداره مهاجرت موضوع در واقع ثبات اون فرد رو و وابستگیش به کشور خودش رو و اینکه بیاد اینجا و برگرده رو بررسی میکنه. این موضوع خیلی مسئله بسیار بسیار مهمتر از مسائل دیگه است. بنابراین اون چیزی که شما میگید خب طبیعتاً ایشون یه مسکن هم حتی نداشته و اومده بودن و برگشته. به هر حال اون قدیما 94 که مال خیلی وقت پیشه، به هر حال اون موقع وضعیتش فرق میکرده. در حال حاضر که شما میگید به نظر میاد که ثبات یا وابستگی که در واقع در اون حالت ویزا دادن در نظر گرفته میشه رو خب نتونستن ثابت کنند و ثابت کردن اینا از طریق شرایط زندگی، وضعیت زندگی، تحصیلات، کار، مسکن، درآمد، همه اینا رو به هر حال در نظر میگیرند و برای هر کدوم از اینا به هر حال باید یه مدارکی و یا شواهدی وجود داشته باشه که این فرد اونقدر به کشور خودش وابسته است که این ریسک رو نمیکنه که بیاد سوئد و برنگرده. در واقع این موضوع رو فرد درخواست کننده بتونه ثابت بکنه. حالا مسئلهش توریستیه، دیدن مادر مریض خودشه و چیز دیگهش اون در درجه کمتر اهمیت قرار داره. حالا ما اینا رو هم پر کردم اینجا هم خودتون نوشته بود و من هم نوشتم که این خواهر من شوهر داره طبق قدیم دیگه، قدیم هم شوهر داشت که هنوز هم داره، دوتا هم بچه اون موقع داشت که الان هم داره
و این اومده که بالاخره برگرده. اون موقع خب جوان‌تر بود، الان خود سنش بیشتر شد. البته متاسفانه الان ما کیسای بسیار زیادی می‌بینیم که افرادی که حتی 10 دفعه 12 دفعه اومدن سر وقت برگشتن بر بار مثلا 13 هم می‌بینیم باشون مخالفت کردن. متاسفانه این مشکل متاسفانه اینجوریه دیگه، سیستم ویزادهی در واقع مسئلهش، یعنی فقط با ایرانی‌ها اینجوری با همه اینطوری هن منتها خب در مورد ایرانی ها خب این علاقمندی که به هر حال ایرانی ها برای موندن و به خارج مهاجرت کردن دارن در واقع الان این خیلی خیلی واضحه، یعنی خیلی از بله ولی من نمیدونم چجوری بود، من ثابت میکردم که خواهر من اصلا هیچ علاقه به صورت نداره. به هر حال اون کار شما کار نمیتونید بکنید، اون و موقعیت زندگی این فرد در ایران است که در واقع تو مصاحبه ها و مداری که ارائه میده مشخص میشه. من خودم براشون همیشه گفتم من اگه الان نه شما که نمیتونی گارانتی بکنی، یعنی گارانتی شما اصلا مورد قبول نیست. این ایشون بیاد اینجا بیاد اینجا بخواد بمونه که شما نمیتونید بگید آقا برو برگرد به کشور خودت. من معذرت میخوام چون وقت بسیار کم داریم و یه شنونده عزیز دیگه هم پشت خط هست. این متاسفانه این سوال جواب نه متأسفانه جای نمیسیم. وضعیت موجود در کشور ایران اینطوریه و سیستم و پراکسیسی که در واقع در موقع ویزا دادن به ایرانی هست فعلا اینطوریه. قربان شما موفق و پیروز باشید. آخرین شنونده ما، درود بر شما، بفرمایید. خواهش میکنم. سلام. خواهش میکنم، درود بر شما، بفرمایید. تشکر از شما و کارشناس محترم برنامه‌تون. یه سوال از خدمتتون داشتم. برای بچه‌هایی که متولد امریکا هستن و پاسپورت امریکایی دارن و زیر 18 سال هستن، برای موندن و درس خوندن در اینجا شرایطش چجوری؟ دبیرستان بخوام برن شرایطش به چه صورت هست؟ شرایط ویزا گرفتن منظورتون این درسته؟ نه نه، ویزا که نیازی ندارن. نه چرا نیاز دارن؟ برای کسی که میخواد بیاد تحصیل بکنه باید طولانی مدت درخواست ویزا بکنه و توانایی مالیشو نشون بده. بله. وقت مدرسه اینجا به چه صورت هست برای همچین بچه هایی مثل بچه های خود اینجا؟ رایگانه یا اینکه نه باید هزینه پرداخت بشه؟ برای در سطح دبیرستان؟ بله بله، در سطح دبیرستان. گفتیم فرض زیر 18؟ بله زیر 18 سال. من نمیدونم دبیرستانی باید این پذیرش بده به این فرد؟ اولا بلی. خب پذیرش دادن مستلزم این که هزینه مدرسه پرداخت بشه. ایشون فرد خارجیه و آمریکاییه و دارای ایشون حق حقوقی در سوئد نیست، بنابراین اگر مدرسه قبول بکنه که ایشون بیاد اینجا تحصیل بکنه احتمالاً هزینه تحصیلات رو که حداقل ماهی من فکر میکنم بین دقیقاً نمیدونم ولی میتونم حدس بزنم که بین 10-20 هزار کرون حداقل ماهی هزینه داره که اینو باید فرد بتونه پرداخت بکنه. البته من با یکی از این مدیرای مدارس صحبت کردم، گفتن که نه فقط شرایط چک پرسیدم، گفتن که فقط حداقل باید حداقل میانگین نمره داشته باشه و ثبت نام کنه و پرسیدم از نظر هزینه، گفتن اینجا هزینه تحصیل برای دبیرستان رایگان هست. اطلاعات درست به این رئیس مدرسه ندادین احتمالاً، با اینکه ایشون فرد خارجیه. ایشون اگه بیاد شما میخواین که ایشون با ویزا برنش بیاد اینجا، نمیخواین که غیر نه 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 با ویزا نمیخواد. ببینید کسی که پاسپورت نه خانم پاسپورت امریکایی دلیل بر اقامت در سوئد نمیشه. شما وارد یه مقوله دیگه میشید که اون درست نیست. نه الان در حال حاضر تو سوئد هست عزیز من، کسی بلد. که میخواد بیاد ویزای دانشجوی تحصیلی بگیره باید از کشور خودش درخواست بده. یه آمریکایی میتونه که 3 ماه بیاد اینجا بمونه برگرده، ولی به این معنی نیستش که میتونه 1 سال هم اینجا بدون اینکه کشور رو ترک کنه با بمونه و تحصیل بکنه. ویزای دانشجویی اصلا خدمتتون نه، ویزای دانشجویی تحصیل دیگه. بله دلیل اومدنش به صورت تحصیله، درسته؟ بله. به عنوان یه آمریکایی اون چیزی که مقوله که شما میتونه ویزا بیاد اینجا، بچهای اینجا بچهای زیر 18 سال برای مدارس رایگان حتی خارجی هم باشه، منتها ایشون چون آمریکایی میتونه بیاد مسافرت بکنه، اون بحث دیگه است. ولی این به این معنی نیست که یه آمریکایی بتونه بلندش بیاد اینجا بره دبیرستان و هیچ مسئله‌ای هم وجود نداشته باشه. در راه درستش، روش درستش اینه که ایشون از کشور خودش درخواست ویزای طولانی مدت بکنه و بلی. وقتی هم ویزا میکنه دلایلشو باید ارائه بده، مدارکشو ارائه بده و هیچ مدرسه ای اون موقع قبول نمیکنه که ایشون رو مفتی بیاد اینجا تحصیل بکنه. که درسته، اگه از اداره همین مهاجرت همینجا درخواست کنه امکان پذیره؟
از اداره مهاجرت همینجا و درخواست برای درخواست ویزای تحصیلی دانشجویی ایشون باید حتما از کشور خودش درخواست کنه، نمیتونه بیاد اینجا و بعدن درخواست بکنه. من یه کلمه کوچولوی فقط برای شما اینجا بخونم، نوشته شده که خیلی خیلی، فقط همین یه خط رو میخونم. دو سوم ار مدبوریار ای ات لند اوتان فور ای او ال ای اس اس مست بتال. نه اون که وضعیت روشنه، ولی خب اون موردی که شما اگه محبت کنیم به من بگیم معنی چی میشه. من کسایی که خارج از اروپای مشترک هستم و میخوان اینجا تحصیل بکنم باید پولشو بده، هزینه تحصیل رو پرداخت بکنم. هزینه تحصیل هم هزینه ای که به دبیرستان دانشگاه به اون مراجع تحصیلی باید پرداخت بشه. درسته، سپاسگزار از راهنمایی شما. موفق و پیروز باشید، خدا نگهدارتون. جناب رستمی عزیز با یک دنیا تشکر از شما به خاطر برنامه امروز، آرزوی موفقیت برای شما دارم، امیدوارم هستم که هفته آینده هم بتونیم که در کنار شما مهربان خودمون باشیم. مرسی آقای آزادی، عصر خیر و تعطیلات تابستانی بسیار بسیار خوبی داشته باشید و امیدواریم که در هفته های چند بعد چندین هفته تعطیلات در خدمت شما باشیم. خواهش میکنم، سپاسگزارم از شما، آرزوی تعطیلات خوبی برای شما هم داریم.